یه وقتای شما درختایی دارید که خیلی کهنسال شده و ارتفاع بسیار زیادی گرفته که برای شما دیگه کارهای باغبانش از قبیل سمپاشی برداشتش غیر ممکنه، سخت میشه. و از طرفی هم وقتی درخت خیلی بیش از اندازه یاغی بشه و بره بالا و کهن بشه، دیگه باردهیش به شدت افت پیدا میکنه و دیگه میره به سمت اینکه بار نده یا بار بیکیفیت بده. ما یه هرس داریم تحت عنوان هرس جوانسازی. تو هرس جوانسازی میایم چه کاری انجام میدیم؟ با سرورداری شدید جوانه های نهفته‌ای که توی تنه هسته تحریک به رشدشون میکنیم. ببینید الان درخت بادام که ملاحظه میفرمایید که الان این تنه اصلیش ارتفاع هولوش 8-9 متر گرفته. خب 2 سال پیش اومده از این محل یکی از این تنه ها رو سرورداری کرد. ببینید اینجا چه تاج قشنگی تا ارتفاع نهایتا 3 متری اینجا برای ما تشکیل داده. خب امسال من میخوام او 2 تا تنه رو چیکار کنم؟ سرورداری کنم تا یه همچین حالتی هم اوور ایجاد بشه. هیچ مسئله هم نداره، نگران نباشید که حالا درخت خوش میشه نابود میشه. این این حی حاضر اینجا جلو چشم میخوام. حالا ببینید من چیکارش میتونم این 2 تا رو باز 2 مرتبه این که مثلا این طرف هستش امسال بزنم، سال بعدی اون یکی رو بزنم، یا حالا به هر حال اونم یه مقدار باری اندکی بده. حالا البته اگر به فرض مثال خواهی بادوم در واقع رقم تجاری نیستش، بادوم سنگیه، ما میتونیم مثلا بیام چیکار کنیم؟ اینو تغییر رقم بدیم و شاخه‌هایی که سال آینده از این محل شروع میکنه شاخه دادن، خب روی این شاخه ها برای سال آینده پیوند بزنیم، هیچ مسئله هم نداره. ما باید سعی کنیم در واقع شاخه‌هایی که به این طرف هستش اینها رو اجازه رشد و نمو بدین، چون اون درخت این بزرگوار هستش، نیازی نیستش که ما چیکار کنیم از اون برم شاخه داشته باشه. حالا من میخوام یه هرسی هم روی این انجام بدم که اینم زیاد شلوغ نشه. شاخه خوش داره میزنم تا درخت آج به خوبی خوش کرده بشه و بتونه باردهی ایدئالی برای ما داشته باشه. خب عالی.